کسایی در واقع فیلم بردار میشن، عکاس میشن، نمیدونم حالا تو این فضاهای تصویری وارد میشن که همینجوری تو زندگی روزمرهشون، تو همین الان که نشستیم، مثلا جایی که شما نشستیم، من ناخودآگاه دارم نور روی صورت‌ها رو مطالعه میکنم با توجه به من و مثلا میگم خب این اینجاست، مثلا اونقدی که مثلا ساعد اینجا روشن اکسپوز میشه تا اونجایی که امیر نشسته که یه بکلایتی هم داره آخر همه، چقدر اینا فرقشونه. من دارم فکر میکنم خب آها یه نور اونجاست، یه نور اینجاست، همینجوری چشمم داره اینا رو میبینه و هی تو ذهنم سیو میکنم. این کار اساسا فیلم برداری و عکاسی و اینا مستلزم این مطالعه ناخودآگاه حتی بگم و مستمر و بیوقفه است. یعنی اینکه شما هی باید این تجربه‌ای که زندگی عادی و فضای روزمره در اختیارتون میذاره رو باید هی دائم انجام بدید. از تو دل همیناست که بعداً میتونید به طراحی نورهای خوب برسین. یه جا مثلا چه می‌دونم یه کافه‌ای میرین، احساس می‌کنین که مثلا این آدمی که روبرتون نشسته یا اون آدمی که روی میز اونوری نشسته چه نور خوبی خورده. باید سریع ببینین که چرا حس می‌کنید نور خوبیه. الان منبع‌های نوری که دور و برتون هست چه نسبتی با این سوژه‌ای که رو میز نشستن یا حالا دارین در واقع از نزدیک می‌بینید یا از دورتر می‌بینید، چه نسبتی بین سوژه و اون منابع نور وجود داره. این باعث میشه که تو ذهنتون یه چیزایی سیو بشه. آها من الان میخوام یه تصویری بگیرم به همون اندازه پر کنتراست، مثلا چه جوری بود اون روز، مثلا این نور با فاصله کمی ازش بود، یه بکلایت هم مثلا از پشت خورده بود. مطالعه اینا، مطالعه ناخودآگاه و روزمره و مستمرش خیلی کمک میکنه به اینکه یه نگاهی پیدا کنه. همینجور نور روز به شدت به نظرم آموزنده تر نور روز و نور خورشید، به این دلیل که معمولاً وجود داره و دائم شما در معرضش هستین، دائم سوژه هایی که دارین میبینین، آدمایی که دارین میبینین در واقع زیر اون نور روز هستن و این نسبتی با نور خورشید پیدا میکنن. یه وقت نور خورشید روی صورتشون میخوره، یه وقت داره از پشت بهشون میخوره، یه وقت داره نیمه ای از صورتشون رو روشن میکنه. حتی من خیلی وقتا هست که مثلا دارم یه جایی وایسادیم داریم با یکی حرف میزنیم، بعد فکر میکنم که این نوره مثلا الان خوب نیست از اینجا، بعد میچرخم مثلا میرم یه ذره اون واقعا، بعد میگه تو چیکار، یا مثلا سرمو یه ذره اینجوری میکنم یه قاب میبندم مثلا اون خطه با اون پشت الاین بشه، یه چشممو میبندم که اون چیز واقعا فکر میکنم مثلا یه اتفاقی داره میفته اون پشت، من هی سرمو اینجوری میکنم که اون خط پنجره مثلا با سرش تلاقی نکنه، یه ذره بیاد این ورتر. یا یه موقع من یه فریم عینکی داشتم باریک بود مثل اون فریمی که الان امیر داره، من چیز میکردم با اون قاب بندی میکردم، مثلا طرف اینجا نشسته بود من مثلا اینجوری وای میستادم، اینجوری بهش نگاه میکردم، میخواستم با اون مستطیله یه قابی ببندم که اون تو نقطه درست قرار بگیره، یه چیزی در نسبت باهاش قرار بگیره که اون درست در بیاد. میگم مثلا ناخودآگاه این چیزها، یعنی سعی نمیکردم عمدن این کارو بکنم، انقدر به این کار علاقه داشتم که ناخودآگاه این کارو هر روز انجام میدم، هنوزم این کارو میکنم. یعنی همین الان مثلا یه لحظه سرم چرخید، اون نوری که بد نیست ببینین، یه نوری الان اون پشت روشن شده که مثلا جایی که امیرحسین نشسته رو یه بک‌گراند خوبی براش درست میکنه. بیاین ببینین، جالبه. یعنی من الان اینجا به نظرم تصویر بورینگیه، ولی یه نفر اگه اینجا بشینه با اون نوری که الان پشت سر سعیده، ببینید یه لکه، یه نور خوبیه که میگم چه بامزه اگه ما اونجا یه روزی بخوام یه صحنه اینجوری درست کنم، یه لکه نوری اون پشت بذارم، آها یه آباژور میتونم اونجا روشن کنم. به نظرم میگم مطالعه مستمر تو دنیای پیرامون و اطرافمون خیلی میتونه به ما ایده بده. این خیلی مهمه که اگر پشن اینو دارین، اگه انقدر مشتاقش هستین، دائم این کار رو انجام بدید. اگه جایی بعد دیگه تبدیل به ناخودآگاهتون میشه. نمیدونم منم ارادی این کار رو شروع کردم انجام دادن یا همینجوری ناخودآگاه، ولی خیلی مهمه که این کار حتی اگه عکاسی نمی‌کنین، فیلم برداری نمی‌کنین، ولی فهمیدن این در عالم واقع، در عالمی که شما دخل و تصرفی در ایجادش ندارین، خیلی میتونه کمک کنه.